آنانی که در کشورهای کفری به کارهای این و آن پول به دست آورند و بعد به دنیا صدقه می کنند. در این راستا این بحث یک بحث پرپیچ و خم است، از نظر تخصص افتاء تنقیح و ابعاد گسترده دارد. نخست است که باید از آنجا آغاز کنیم زیستن و زندگی در دنیای دیگران از چی قرار است. بعد در این رابطه گفته شده که البته به صورت عموم انا بریئون، حدیث صریحی رسول صلی الله علیه و سلم هست، من بیزارم از آنانی که در جامعه شرک و کفر زندگی میکنه، شرک و کفر، اما استثناءات خود را دارد. کسایی که برای دعوت میروند، کسایی که برای علاج و معالجه‌ای که در کشور اسلامی نمیشود میروند، و کسایی برای خرید اجناس تجارتی و پیشبرد اقتصاد امت اسلامی میروند، و کسایی برای آموزش اختراعات نظامی و به نفع مسلمانان میروند و در عین حال شرایط دارد به شرطی که در دلش دشمنی با کفر بوده باشد و در عین حال در آنجا نماز روزه را آزاد انجام داده بتواند، به شرایطی که فقیهان بیان کرده اند درست، در غیر آن نادرست است. لذا به من سنگین است که در همچون موارد فتوای داده بتوانم. عزیزان من، ان الذين توفاهم الملائکه، سبحان الله، ان الذين توفاهم الملائکه ظالمی انفسهم، آنانی را که ملائکه ها قبض رو میکنند در کشورهای دیگران و در حالی که به نفسهای خود ظلم کرده اند، قالوا فیم کنتم، بگویند که به چی حالت بودین؟ قالوا كنا مستضعفین فی الارض، ما ضعیفان در زمین بودیم، توانی برآمدن نداشتیم. بله آری، اگر توانی برآمدن نداشته باشند و یا هم در کشور اسلامی حیاتش در خطر بوده باشد، اینجا با درست است. اما ملک قالوا الم تکن ارض الله واسعه فتهاجروا فیها، آیا زمین الله رب العزه فراخ نبود که شما در آنجا سفر و هجرت میکردین؟ به هر صورت بحث علمی و بزرگ است، ابعاد گسترده دارد، اما آنچه به یادم بود همین است، اما بسنده نیست، زیرا که این شقوقی که من جاری کرده ام هر بندش دلیل شرعی می طلبد. از این آدرس وقت دیگران گرفته می شود. کتاب فتوا مطالعه کنیم، باب حذر اباحت است. کتاب فتوا چیزای جواز داره و حلال است که شما اصلا باور نمیکنید. اصلا اگر شما کسی بپرسه میگه نکو این کار حرام است، ولی کتاب فتوا میگه حلال است که مطالعه شود. از این خاطر علمای خیلی بزرگ خیلی حلیم هستند، تون نیستند. دلیلش است که او خوانده کنید. مثلا کتاب داره مفتی شفیع صاحب عثمانی، خیلی از گپا رو وزده و جمعش. البته خیلی چیزا حرام هم هست، نیست که حرام نیست، خیلی چیزا حرام هم هست که ما شاید حلال بدانیم و خیلی چیزا جواز داره مباح است با او رو حرام میدانیم، حرام نیست. مثلا مفتی شفیع یک مثلا نوشته کار کردن در یک کشور کفری، یک کسی مامور یک دولت کفری است، یک کشور کاملا کفری، ماش ازی که میگیره گفته حلال است یا حرام؟ گفته حلال است. دلیل گفته با حضرت یوسف علیه السلام در کشور کفری کار میکرد، صدر اعظم یک کشور کفری بود پرست بود مردم، رئیس جمهورش هم کافر بود. حضرت یوسف ماش میگرفت و میخورد. یه دلیل و این قسم مسائل بسیار زیاد. یک کافر به یک کسی یک چیزی را هدیه میکنه، پیسه نه، با آدم میتونه از یک چیزی پاک را جور بکنه. وقتی که صاحبی پیسه شود بله میتونه حتی مسجد. یعنی تو مسائل بسیار زیاد است که اگر کسی دیگه پرسان کنی که یا عامی باشه یا عالمی باشه که از این خبر نباشه، دفعتا میگه وش کنی که حرام است. مطالعه شما باید. زندگی کردن در کشورهای کفری جواز دارد. روزی یک جوان مسلمان از انگلستان برای من تماس گفت که این را امانت برات میسپارم که در منابر و در هر جایی که از توانتان میآید اعلان بکنین که مردم مظلوم افغانستان فرزندان خود را به خارج خصوصا به کشورهای کفری نفرستند. من گفتم چرا ای جوان؟ گفت من 16 سال می شود در انگلستان زندگی سپاری میکنم، بسیار یک جوان با ایمان با خدا هستم.
من تلاش میکنم که در گناه واقع نشوم. من روزه ها را با روزه سپری میکنم، شبها را با عبادت خدا سپری میکنم. روزه به خاطر این میکنم که شهوت من پایین بیاید و گناهی را مرتکب نشوم. شما اعلان بکنین که جوانانشان را به خارج نفرستند. برادرایی که صدای مرا میشنوین، اگر کسی مریض است برای تداوی به کشورهای کفری میرود مشکلی ندارد. اگر جوانی برای تحصیل میرود مشکلی ندارد. اگر خطر جانش است میخواهد که از کشور سفر بکند، این میرود مشکل ندارد. اگر به خاطر تحصیل و به خاطر تعلیم میرود اشکالی ندارد. اگر به خاطر تجارت میرود میخواهد که یک سرمایه بیشتری از راه معقول کسب بکند، اشکالی ندارد. اگر جوان مسلمان به خاطر دعوت میرود، آن بشریت را برای دین مقدس اسلام دعوت میکند و دعوتش به خاطر رضای الله متعال است، میخواهد کسانی که از دین مقدس اسلام با خبر نیستند آنها را از فیوزات دین با خبر بسازد و آنها را الله متعال به سبب دعوت این هدایت بدهد و در سرزمین قلبشان نور ایمان سرازیر شود، اشکال ندارد. اگر این جوان بدون از اینکه هیچ مشکلی ندارد در کشور خود میرود، هدفش این است که من بروم به کشورهای کفری عیاشی بکنم، گناه بکنم، اون بهتر است که در کشور خود بماند. و اگر جوانی هم که میتواند میفهمد که من در کشورهای کفری بروم، اونجا در گناه ملوث میشوم، در گناه واقع میشوم، اگر به این دیدگاه است که من میرم و خود را کنترل کرده نمیتوانم، هیچ جایی به کشور کفری سفر نکند. و کسی هم رفتن سفر بکند به کشورهای کفری، کسی کافر نمی شود. یکی از دعوتگرها، اسمش را نمیگیرم، اونا گفته بودن کسی که کشور کفری می رود به این معنی است که دین او را قبول میکند. این چنین نیست برادر عزیز. ما که یک دعوتگر خود را میگیریم، ما همون شروط و شرایط یک دعوتگر در وجودمان باشد. اگر جوان مسلمان که سفر میکند هدفش کافر شدن نیست، او نماز خود را میخواند، روزه خود را میگیرد، کلمه را میخواند، گناهی نمی کند، صرف زندگی میکند، اون کافر نمی شود. هیچگاه کافر نمی شود. بحث جداگانه است. اگر میرود شروط و شرایط را قبول میکند، تحت فرمان آنها حرکت میکند، در این صورت اشکالی برش وارد میشود. اگر کسی که به کشورهای کفری برود کافر نمی شود. این می رود نمازش را می خواند، روزهش را می گیرد، طاعت و بندگی خود را انجام می دهد، هیچ اشکالی ندارد. اگر به خاطر دعوت می رود فبها و نعمه، اگر به خاطر تجارت می رود فبها و نعمه، اگر به خاطر تحصیل می رود فبها و نعمه، هیچ اشکالی ندارد. و اگر هدفش گناه و هدف جوان این که هدف جوان وقت مایی که میرود به کشورهای کفری گناه و معصیت باشد و هدفش پذیرفتن قوانینی از اونها باشد، اون بحث جداگانه است. و نباید زود یک برادر مسلمان